شکسته و نگرانی‌هایت رو رها کن. خاطراتت رو نمیگویم دور بریز، اما قاب نکن به دیوار دلت. در جاده زندگی نگاهت که به عقب باشه، زمین میخوری، سخت برمیداری و درد میکشی. نه از بیمهری کسی دلگیر شو، به محبت کسی بیش از حد دلگرم. به خاطر آنچه از تو گرفته شده دل سرد مباش. تو چه میدونی؟ شاید روزی، ساعتی آرزوی نداشتنش رو میکردی. تنها اعتماد کن و خود رو بسپر به او. هیچی از اونقدر قوی نیست که ساعتها برعکس نفس بکشه. در آینده لبخند بزن. این همون جاییه که باید باشی. هیچ کس تو نخواهد شد. آرامش سهم توه. هیچ روز خوبی در راه نیست. روز خوب که در نمیزنه بیاد داخل. روز خوب که سر برج نیست، خود به خود البته گاهی با ناز و کرشمه بیاد. قبض آب و برق و غیره نیست که وقت و بی وقت وقتی خسته سر کار برمیگردی از شکاف در آویزون باشه. روز خوب رو باید ساخت. باید نوازشش کرد. باید آراست و پیراست. باید به گیسوهایش گلهای وحشی صحرایی زد. باید عطر دلخواهش رو خرید. گل دلخواهش رو روی میز گذاشت. شعر دلخواهش رو سرود. باید نازش رو کشید. به رویش خندید. روز خوب رو باید خلق کرد. بعد در آغوش آرام یک روز خوب لذت دنیا رو چشید. بله، این همون جاییه که باید باشی. هیچ کس تو نخواهد شد. آرامش سهم توست.